از دیده بوسه نقاشی کردیم از شام میانی هدایاتی و یک دسته بود ایمانی منو کابویو بسته گل بود در سینه من پاچ آرامی قبول چشمانی بزیگش همه ریزی تبسم سرپا قدمش نازهی بسته بدون یک دسته گل بود یک دسته گل بود یک دسته گل بود یک دسته گل بود Going on.